ببین، اگه دنبال اینی که زندگیت رو آپگرید کنی و با مهارت‌های دیجیتال کنترل آینده شغلی خودت رو به دست بگیری، اینجا دقیقاً همون جاییه که باید باشی. اول اینکه اینجا خبری از تئوری‌های پیچیده و خسته کننده نیست. همه چیز کاملاً عملیه و تمرکزش روی نتیجه گرفتنه. یعنی یاد میگیری چطور یک کسب و کار اینترنتی راه بندازی، چطور بدون اینکه حتی صورتت رو نشون بدی، محتوا بسازی و چطور از هوش مصنوعی پول در بیاری. دوم، آموزش‌ها فوق‌العاده سریع و بدون حاشیه‌اند. ویدیوها کوتاهن و فقط ترفندای طلایی رو بهت میگن که همون لحظه بتونی اجراشون کنی و زندگیت رو جلو ببری. و در نهایت هدف اصلی اینه که تو بتونی آیندت رو خودت بسازی. این کانال یه نقطه شروع برای کسایی که میخوان وارد دنیای دیجیتال بشن و به جمع آدمایی بپیوندن که آینده رو میسازن. پس اگه آماده ای، همین الان سابسکرایب کن و اون زنگوله رو هم بزن تا چیزی رو از دست ندی. یادت باشه تیوفلو جاییه که حرکت، رشد و موفقیت برای تو شروع میشه.